سلام به همه دوستان عزیز، امیدوارم که حالتون خوب باشه. ما امشب اومدیم به خیابان ملا صدرا در مرکز شهر شیراز که یکی از خیابان‌های لوکس و پرتردد شیراز هست. این خیابون اکثر شب‌ها شلوغ هست و برای خرید تجهیزات الکتریکی، پوشاک، طلا و جواهرات، لوازم آرایشی و وسایل دیگه مکان مناسبی است. خیلی از مردم برای خرید لوازم مورد نیازشون این خیابون رو انتخاب میکنن. پس تا آخر ویدیو با ما همراه باشید تا توی این خیابون قدم بزنیم و جزئیاتش رو از نزدیک با هم ببینیم. اگر این ویدیو رو دوست داشتید حتما لایکش کنید و فراموش نکنید که کانال ما رو سابسکرایب کنید تا ویدیوی جذاب بعدی رو از دست ندید. به من نمیخوره.
ندیدی که جواب پوشی میکردم. گفتم فقط الان سوپری نمیدونم سنگراد
هم سمت راسته همین kidding you?